که داشته باشیم. دوباره بنده معامله‌گر و مدرس بازارهای مالی فارکس و کریپتو هستم، مدیر کانال سیگنال هستم، برگزار کننده وبینارهای تخصصی و در واقع جامع ترید هستم. در حال برگزاری دوره‌های جامع در فارکس و کریپتو هستم، برگزار کننده سبک تخصصی سنتیمنتال هستم و همچنین برگزار کننده دوره‌های آموزشی و تخصصی منتورینگ به روش اسمارت مانی هستم که همین آخریه میارزه به همه خدمت شما عرض بکنم که داستان‌های سوال‌هایی که شما زحمت می‌کشید و می‌نویسید و می‌پرسید رو نمی‌بینم. بنابراین صبر بکنید که من وقتی که برگشتم و زمانی که خواستیم حالا به سوال دوستان جواب بدیم، اون لحظه سوالتون رو بپرسید. ترجیحاً هم سعی می‌کنم که بیشتر سوال‌ها رو جواب بدم و خدمت شما عرض بکنم که البته که اگر یه ذره دقت بکنید و توجه بکنید، تمام جواب‌های سوال‌های شما در این وبینار و در لایو صحبت‌های بنده خواهد. سرفصل‌ها رو خدمتتون عرض بکنم که استراتژی چیست، نقش استراتژی در موفقیت معامله‌گر چی هستش، در مورد بهبود یا بهینه کردن استراتژی می‌خوایم صحبت بکنیم و در مورد انواع استراتژی‌های بازار. اینجا غلط املایی داریم، درستش بکنیم. خب استراتژی دیگه، حالا اینا هم دیگه دوستان ببخشید دیگه زنده هست برنامه‌مون و از این داستان هم درش وجود داره. خب در مورد انواع استراتژی های بازار می‌خوایم صحبت بکنیم و همچنین در مورد بهترین استراتژی، حالا از نظر در واقع بنده‌ای که یک تریدر هستم و از همه مهمتر این که تقریبا میشه گفتش که تمام استراتژی هایی که در بازار همونطور که شما در حال یادگیریش هستید و یا رفتید یاد گرفتید رو بنده هم رفتم یاد گرفتم و امروز دارم تجربه‌ام رو در خدمت و در اختیار شما قرار میدم. خب استراتژی چیه؟ استراتژی به قوانین و مقرراتی میگیم که ناظر بر اعمال یک تریدر از قبل از ورود به معامله تا زمان خروج از معامله هستش و به یک تریدر کمک میکنه تا از ترس و طمع در هنگام معامله دور بمونه و مهمترین وظیفه اون هم تعیین نقاط ورود و خروج هست. همین استراتژی که گفتم خدمتتون، خیلی از دوستان در حال تکاپو و در حال تلاش برای یاد گرفتنش هستن. اما اقسام استراتژی ها هم در بازار دیگه الحمدلله الان میبینید دیگه وجود داره و هر کسی هم که از خانواده‌اش قرض میکنه میره یه استراتژی رو در واقع میاره بالا و یادش میده و دیگه میگه که این استراتژی بهترین استراتژی. اما خب صرفا که آیا خود اون آدم از اون استراتژی داره استفاده میکنه یا خیر یا فقط روی کاغذه، دیگه حالا اون بماند. و دوستان گفتم بهتون دیگه در واقع بحث سنگ بنای کلا ترید، استراتژی اولین سنگ بنا هستش. این مثالی هم هستش میگه خشت اول می‌نود معمار کش تا ثریا میرود دیوار کش، که همیشه من توی وبینارها هم میگم که چون انقدر هم باید بگم که دوستان متوجه بشن. همینه استراتژی. شما دوستان اگر استراتژیتون درست باشه، بقیه مسائل و مطالب تریدتون خود به خود درست در میاد. اصلا شما دیگه دخل و تصرفی نداری در درست کردن، اصلا شما کاری نیستی دیگه توش. فقط شما کافیه که این قوانینی که من اینجا خدمتتون گفتم که یک سری قوانین و مقررات هستش که نظارت میکنه برای اینکه شما وارد یه معامله اگر میشید درست وارد بشی، فقط کافیه همون قوانین رو اجرا بکنید دیگه، کار دیگه ای نمیخواد بکنی. خود این قوانین تو رو به اون در واقع مقصدی که مد نظرت هست میرسونن. حالا داشتن استراتژی در چه بازارهای الزامی هست؟ یک تریدر در هر بازاری که قصد کار کردن را دارد باید از یک استراتژی برای معاملاتش بهره مند باشد و بدون استراتژی معامله کردن عاقبتی جز از بین رفتن سرمایه براش وجود نخواهد داشت. و دوستان هر چقدر هم که زودتر به این استراتژی برسید، زودتر با بحث ضرر از بازار خداحافظی میکنید و زودتر هم به بحث سود مستمر نزدیک میشید و خدمت شما عرض بکنم که از ترید هایی که در بازار میتونید بزنید لذت میبرید. و حالا جلوتر میگیم دیگه، حالا مزایا و معایبش در واقع چه چیزهایی هستن. مزایای داشتن استراتژی چیه؟ اگه یه نفر یه استراتژی داشته باشه چه امکاناتی رو و چه مطلوبیتی رو در واقع براش داره؟ خب اولش که کنترل احساسات و جلوگیری از تصمیمات هیجانی. ببین یه نکته باز من به شما بگم، ما وبینارمون وبینار استراتژیه. همین یه دونه مزایای داشتن استراتژی رو من میتونم یه وبینار راجبش برگزار بکنم. راجب کنترل احساسات و جلوگیری از تصمیمات هیجانی میتونم 6 صفحه تا 10 صفحه برای شما مطلب بیارم. پس ببین چقدر مهمه. یعنی شما اگر یه استراتژی داشته باشی با کنترل کردن احساسات و جلوگیری از تصمیمات هیجانی 10 صفحه مشکل رو از تریدت رفع میکنی، دور میکنی، کلا از بین میبری. و ببین که چقدر خدمت شما عرض می‌کنم مهمه. اینا همه یه تیتره، ولی داخل این تیتره میتونم چند تا
خدمت شما عرض بکنم صفحه مطلب برای شما من قرار بدم. 2. کاهش ریسک معاملات که یکی از مهمترین وظیفه‌های تریدر اینه که استراتژی داشته باشه که ریسک معاملاتش رو کاهش بده، کنترل بکنه و در نتیجه بخواد افزایش ریواردها و پاداشهاش رو داشته باشه. و خب اصلا اصلی ترین کار یه تریدر همینه، مهمترین کار یه تریدر همینه. منتها این داستان با چه چیزی اتفاق میفته؟ با بحث داشتن استراتژی. تو نمیتونی یه کاری بکنی که ریسک معاملاتت کم بشه، استراتژیت میتونه یه کاری بکنه که ریسک معاملاتت کم بشه و تو فقط تنها کاری که میتونی بکنی اینه که اجرا کننده اون استراتژی در بازار باشی. 3. افزایش اعتماد به نفس در معاملات. یکی از مهمترین داستان‌هایی که من امروز خیلی میبینم با تریدرها در واقع درگیر هستن، میگن استاد مثلا من میخوام معامله کنم ولی تا موقعی که میخواد به محض اینکه معامله وارد بشه و میخواد یه سودی بده من نمیتونم در واقع تو معامله بمونم و زود از معامله میام بیرون. خب اعتماد به نفس نداره دیگه، نمیتونه در واقع به خودش اعتماد بکنه که اگر من یه استراتژی دارم و قرار من اون استراتژی رو پیاده سازی بکنم، این استراتژی برای من کار کنه در بازار و منو در واقع به سود برسونه. اما چون مثل همیشه میگم که خب من که میدونم این دفعه هم استاپ میخورم یا اینکه من که میدونم نمیتونم در این بازار سود بکنم، همه این در واقع صحبت ها و تراوشات ذهنی باعث میشه که این آدم اعتماد به نفسش کاهش پیدا بکنه. البته خود تقصیری هم نداره. ببین شما اگر یه چیزی رو در بازار داشته باشی که مدام برات درست کار بکنه، اصلا اون بهت میاد اعتماد به نفس میده. و خدمت شما عرض بکنم که حتی شما فرض کن در معاملات دمو میای یه استراتژی رو بک تست میگیری ازش یا در لایو بازار می فوروارد تست میگیری ازش، میبینی که بیشتر اون چیزی که داره اتفاق میفته در جهت تحلیل تو و در جهت سود تو، خود طبیعتا اون داره به تو کمک میکنه که اعتماد به نفست بره بالا. پس اگر شما یه استراتژی خوب داشته باشی، حالا مرحله اولش میشه که اولا که یه استراتژی داشته باشی، دومش میشه یه استراتژی خوب داشته باشی. بنابراین افزایش اعتماد به نفس در شما به صورت خود به خود اتفاق خواهد افتاد. همه آدم‌ها اولاش ترسوان، همه آدم‌ها اولاش منفیان، همه آدم‌ها اولاش موقعی که میخوان وارد بازار بشن میترسن، ولی اینکه اولاش اینطوری باشی یه بحثه، اینکه اینطوری هم بمونی یه بحثه. اما خب مهمترین داستان اینه که خیلی از دوستان همینطوری دارن میمونن. من نمیدونم چرا در واقع حل این مشکل کاری هم نمیکنن. 4. ایجاد ساختار و نظم در ترید. حالا من چند روز پیشم یک کلیپ در واقع میشه گفتش که آموزشی انگیزشی راجع به همین موضوع در کانال گذاشتم برای بچه‌ها که اصلا مهمترین داستان نظمه. اصلا یه تریدر باید نظم داشته باشه و شما زمانی که ساختار نداری، نظم نداری و یه قالب کلی برای ترید کردن نداری و باری به هر جهتی و هر موقع دستت برسه به موس میای یه کلیک میکنی و گزینه بای و سل رو میزنی و در واقع مثل اون فیلمه بود میگفت دست بیقرار داره، شما هم دست بیقرار داشته باشی و فکر کنی هر موقع در واقع بشینی پای چارت باید معامله بکنی، این باعث میشه شما ضرر بکنی. در صورتی که مهمترین راز موفقیت در یک ترید میدونید چیه؟ کم ترید کردنه. که حالا کم ترید کردن نه مثلا ماهی یه دونه ترید بکنم، کم ترید کردن به این مفهومه که استراتژی من در بازار که هر ثانیه که اتفاق نمیافته که، درسته؟ اما هر موقع که اتفاق بیفته من اگر باش ترید بکنم، در واقع راز موفقیت من همین هستش و این ساختاره و این نظمه در قالب داشتن استراتژی برای دوستان اتفاق میفته. بعدش که میشه بهبود مدیریت سرمایه. شما فرض بکن، مثال بزنم اینجا برات، فرض بکن شما استراتژی نداری، خب، و ترجیحاً کسی هم که استراتژی نداره یا یه استراتژی نصف نیمه و داغون داره، کسیه که در 3 گزینه داره در واقع به اشکال و به مشکل میخوره. اولیش نقطه ورود نمیتونه پیدا بکنه، به تبع کسی که نقطه ورودش نمیتونه پیدا بکنه نمیتونه حد ضررش رو بذاره و همین دوتا رو کافی نداشته باشه که اصلا کلا استراتژی شما نشه روش مدیریت سرمایه پیاده کرد. چون مدیریت سرمایه رو زمانی شما میتونی روی یک استراتژی پیاده بکنی که حداقل یه نقطه ورود و خروج رو بتونی ازش در بیاری. خب شما که استراتژی نداری، شما همینجوری میخوای معامله بکنی یا تمام معاملاتی هم که داری میزنی از روی حس و شانس و حالا احساس میکنم الان بازار از اینجا میخواد بریزه، به نظرم دیگه بازار بعد از اینجا بره بالا. اصلا همچین چیزی نیست بازار، و اصلا بازار نظر من و شما براش مهم نیست. مهم اینه که شما بر اساس اون استراتژی که میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم وارد بشی و کسی که استراتژیش این 3 تا نقطه‌ای که خدمت شما عرض بکنم رو داشته باشه، خیلی راحت میتونه مدیریت سرمایه که یکی از مهمترین داستان‌های سود کردن در بازارهای مالی هست که من خودم به شخصه وبینارها راجبش برگزار کردم. یه سرم به این سمینار شما بزنید در رابطه بحث مدیریت سرمایه برید ببینید چقدر اساتید هستن که دارن وبینار برگزار میکنن. خب مهمم هست، اما خب حالا هر کس به گویش خودش و به اندازه علم خودش
که حالا بنده حالا سعی کردم که همه چیز رو خیلی کاربردی خدمت دوستان بگم، ولی بدونید که بحث استراتژی اگر باشه میشه مدیریت سرمایه رو روش پیاده کرد. ششمی، رسیدن به سود مستمر که از آرزوهای خیلی از تریدرها شده امروز متاسفانه و فکر میکنن که برای رسیدن به سود مستمر باید یه کار عجیب و غریب و یه سری از اتفاقات خیلی بزرگ و در واقع در چارت رقم بزنید، در صورتی که اصلا همچین چیزی نیست. شما یه استراتژی خیلی ساده هم داشته باشی ولی داشته باشیش میتونی در بازار به سود مستمر با رعایت مدیریت سرمایه و اون وبینار قبلی که برگزار کردم تحت عنوان مدیریت معامله خیلی راحت به بحث سود مستمر در برآیند ماهانه خودت برسی که بعدش میتونی پراپ پاس بکنی، میتونی با سرمایه خیلی بزرگ کار بکنی، میتونی دیگه اصلا کلا با بحث نیاز مالی خداحافظی بکنی. یعنی اینجوری بهت بگم، چون میتونی دیگه از طرفی هم درآمد دلاریه، بازارم که یه بازار 24 ساعت هست و کافیه فقط این داستان‌ها رو داشته باشی. 7، جلوگیری از معاملات بی برنامه و بی هدف که خدمت شما عرض بکنم که قاتل خیلی از معامله‌گرها شده. حالا زیاد راجبش توضیح نمیدم چون تو دل چند تای قبلی 6 تای قبلی توضیحش دادم. و 8، پیدا کردن نقاط ورود به صورت اعداد، اونم از نوع دقیقش. خب خیلی از استراتژی هستن که یا نقاط ورودشون عددی نیست، شکلیه، یا اینکه مثلا الگو محوره، میگه هر موقعی که این الگو شکل گرفت مهم نیست تو چه عددیه، شما ورود کن. یه سری استراتژی هم هستن میگه نه آقا، بر اساس این داستانی که الان در بازار داره اتفاق میفته دقیقاً همین عدده رو شما باید ورود بکنید. و خب ترجیحاً تفاوت‌ها بین سود اون استراتژی الگو محور و استراتژی عدد محور هستش دیگه. ترجیحاً استراتژیایی که عدد محور هستن زبان بازاری هستن، اما استراتژیایی که الگو محور هستن که خب ترجیحاً نه، که راجبش حالا توی وبینارهای گذشته خیلی صحبت کردیم. و خیلی از داستان‌های دیگه که اگر شما مزایای داشتن استراتژی رو در واقع برای خودتون بخواید بنویسین، میتونین شاید 100 تا دیگه هم بنویسین که خب حالا من پرکاربردترین هاش رو برای شما آوردم. پس عزیز من، کسی که میخوای تازه یا وارد بازار مالی بشی یا اصلا الان وارد بازار مالی شدی ولی تو بحث داشتن استراتژی زیاد قوی نبودی، برو درستش کن برادر من، خواهر من. هر چقدر زودتر اینا رو درست بکنی زودتر به خودت کمک کردی. وگرنه اون کسی که استراتژی تو بازار داره که داره سودش رو میبره و مشکلی هم نداره. حالا معایبش چیه؟ جدا از این که همه اینا رو شما برعکس کن، میشه معایب نداشتن در واقع استراتژی. چند تا نکته دیگه هم باز من به شما بگم. وجود ترس در هنگام باز شدن معاملات، یکی از باز مهمترین داستان‌هایی که امروز خیلی از تریدرها با خود بنده در میون میذارن، میگن استاد ما راجع به ترس و طمع یه مشکلاتی داریم که فکر می‌کنم نمیتونیم حلش بکنیم. بعد بنده خدا نگاه نمی‌کنه که آقا حالا اگر ترسی هم وجود داره در معاملاتش یا طمعی هم وجود داره در معاملاتش، به خاطر خودش نیست، به خاطر نداشتن استراتژیشه که اون ترس یا اون طمع داره در بازار به وجود میاد. شما اگر در واقع استراتژی داشته باشی، به شما گفتم دیگه 3 تا نقطه ورود مگه نمیده؟ خب آقا یا خاک یا پاک دیگه، درسته؟ یا تهش استاپه یا تهش تیپیه دیگه، که با رعایت مدیریت سرمایه شما در نهایت در برآیند اصلا در بدترین حالت هم میخوایم در نظر بگیریم سود نکنی، ضررم نمیکنی، چون هیچ معامله‌گری رو نداریم که پشت هم تپ و تپ همینطور استاپ بخوره و اصلا یه دونه معامله سودده هم نداشته باشه. اگر همچین کسی در این وبینار اگر هست، بنده خودم حاضرم که هر چقدر پول میخواد بهش بدم، بشینه کنار من، فقط یه استراتژی خوب بهت بدم، هر چی دیدی برعکس ترید کن. شما میشه یک در واقع تریدر سود ساز و به سود مستمر رسیده. خب تمومه دیگه. خب حالا چی اتفاق میفته؟ چه داستانی میشه که این اتفاق نمیفته؟ به خاطر اینکه این ترس و طمعه باعث میشه که شما خیلی وقتا در معاملاتتون اذیت بشین. دوستان عزیزان، نداشتن استراتژی دلیلشه ها، داروش میشه استراتژی. اگر ترس داری یا اگر طمع داری، باید بری استراتژی تو درست بکنی، وگرنه همونطور که بهت گفتم دوستان، هر معامله‌ای که شما باز میکنید یا خاک یا پاک، یعنی یا استاپ یا تیپی دیگه، به جز این که چیز دیگه ای نداریم که. و سومیش گرفتن تصمیمات احساسی که یکی از مهمترین در واقع دغدغه‌های تریدرها هست، که میدونی مشکلشون هم بعد به کجا میکشه. مشکلشون به اینجا میکشه که با خودشون وقتی صحبت میکنن میگن که آقا ما نمیدونیم، بازار با ما مشکل داره، ما هر موقع میایم تو بازار این فقط میخواد به استاپ ما رو بزنه و بریزه یا بره بالا. خب عزیزم نه، شما داری با احساست در این بازار معامله میکنی، بعد بازارم میاد با احساساتت بازی میکنه، چون داری با احساس. شما با استراتژیت بیا بازی کن، بازارم میاد با استراتژیش بازی میکنه یا با استراتژیت بازی میکنه. وقتی با احساست میای داخل بازار، بازارم مثل خودت، یعنی این آینه است، با احساساتت میاد بازی میکنه. نکن این کار. و 4، نداشتن اعتماد
به نوع ورود به معاملات، اینکه خب نمیدونی به چه صورت باید در اون لحظه در معاملات ورود بکنی چون اصلا دلیل خاصی برای ورود کردن نداری. 5 سردرگمی در زمان باز بودن معامله. الان بازار اومده معامله تو رو حالا باز کرده به هر دلیلی که حالا یا اصلا درست معاملات رو باز کردی یا اشتباه، نمیدونی بمونی توش نمونی توش، الان یه ذره تو سودی ببندی، نکنه بیاد برگرده بره تو ضرر، یا تو ضرری میگی ولش کن بس یه ذره استاپو بیارم پایین‌تر چون احساس میکنم، ببین دوباره این احساسه میاد وسط، احساس میکنم الان قیمت یه پایینه دیگه میزنه ها ولی میره بالا، من میدونم، بعد میاری پایین‌تر میره با ضرر بیشتر از معامله انداختت بیرون، یا اینکه اصلا استاپو کلا ور میداری برای اینکه $50 از دست ندی $500 لیکوید میکنی، که همه اینا در واقع بحث نداشتن استراتژیه. نداشتن مدیریت درست در معامله. خب من وقتی هیچی معلوم نیست کجا میخوام مدیریت بکنم؟ درسته؟ مگه گفتم آقا یا استاپ یا تیپی دیگه. خب کسی که استاپ داره و تیپی داره میدونه که کجا به قیمت بهش برسه استاپ میشه یا کجا برسه تیپی میشه، خب میتونه مدیریتش کنه. شما که اصلا کلا استاپ تیپی نمیذاری و استراتژی نداری، چی رو میخوای مدیریت بکنی؟ 7 صبور بودن در ضرر. خب همون جوری که گفتم به جای اینکه برعکس باشیم، تو سود صبور باشیم و تو ضرر عجول باشیم، کسی که استراتژی نداره برعکسه. و خیلی داستان‌های دیگه که دوباره حالا راجبش میتونیم صحبت بکنیم. پس حالا دیگه به عنوان ختم کلام، آقا استراتژی داشته باش. اصلا هر استراتژی که شما میخوای، حالا یه سری استراتژی هستن قویان، یه سری استراتژی هستن ضعیفن، یه سری استراتژی هستن ناقصن، ولی باز داشتن یه استراتژی، بچه‌ها یه نکته رو به شما بگم، داشتن یه استراتژی اشتباه خیلی بهتر از نداشتن استراتژیه. یعنی شما اگر یه استراتژی اشتباه هم داشته باشی ولی استراتژی داری و هر جایی در بازار ترید نمی‌کنی، باز به نظر من خیلی بهتر از اینه که خیلی جایی که نباید ترید کنی میری ترید می‌کنی چون استراتژی نداری. نقش استراتژی در موفقیت معامله‌گر، نوشتم در قسمت استراتژی داشتن در هنگام معامله مهمترین قضیه این هستش که یک معامله‌گر چه از قبل و چه در لحظه از 3 تا نکته اطلاعات کامل و واضح داشته باشه که در غیر این صورت کل معامله با مشکل جدی روبرو خواهد شد، که همون در واقع نقطه ورود، حد ضرر و حد سوده. چون اصلا ما دیگه تو استراتژی چیز دیگه نمیخوام. شما صبح تا شب داری میری یه عالمه کلاس شرکت میکنی که هم ستا رو دراری دیگه. و ببین حالا یه نکته دیگه هم بهت میگم، شما کافیه که حداقل از این 3 تا خب بتونی حداقل نقطه ورودت رو در بیاری، من قول میدم پولدار میشی. حداقل بدونی شما کجا خوبه که وارد یه معامله بشی، میشید جزو کدوم دسته از داستان‌هایی که بخوایم تریدرها رو به چند دسته تقسیم کنیم. 1 تریدری هستش که هم خوب ورود میکنه هم خوب خروج میکنه، خب تکلیف مشخصه. 2 تریدر داریم خوب ورود میکنه بد خروج میکنه. تریدر داریم بد ورود میکنه خوب خروج میکنه. تریدر هم داریم که اصلا کلا نه خوب ورود میکنه نه خوب خروج میکنه. ولی نقطه ورود رو اگر شما پیدا بکنید تبدیل میشه به یه تریدری که هم خوب ورود میکنه هم خوب خروج میکنه، یا تریدری که خوب ورود میکنه ولی بد خروج میکنه، که تو بد خروج کردنش میرسیم به بحث مدیریت معامله که میتونی اون رو هم حل بکنی. خب در تا ورود صحبت بکنیم که این استراتژی داستانش در مورد این موضوع چیه. میگه شما اگر با استراتژی که از این نقطه برای ورود به معامله آگاهی داشته باشی، ترجیحاً در نقاط دیگر اقدام به ورود به معامله نمی‌کنی. یعنی شما یه جایی رو در معاملات خودت به عنوان نقطه ورود مد نظر داری، دیگه جای دیگر رو نمی‌بینی. مثل میدونی چی میشه؟ مثل دقیقاً یه نقطه سفید یا یه نقطه سیاه روی دیوار سفید که ببین چقدر نظرتو جلب میکنه. کسی که استراتژی داره دقیقاً نقطه ورود براش اونجوریه، از 10 کیلومتری میتونه نقطه ورود خودش رو ببینه و دیگه ترجیحاً خودش رو در جاهای دیگه بازار دچار ریسک‌های الکی نمیکنه. و خدمتتون عرض کنم نوشتم که به الکی پول خود رو در جاهای اشتباه دچار ریسک نمیکنی. این نقطه آنقدر اهمیت دارد که اگر درست پیدا نشود، بقیه نقاط دیگر هم از جمله حد ضرر و حد سود نیز دچار خطا خواهند شد و در نتیجه کل معامله شما خراب خواهد شد. پس یکی رو درست کن، 3 تای دیگه 2 تای دیگه کلا خودش درست می شود. حد ضرر چیه؟ نمیشن بعد از پیدا کردن نقطه ورود معامله‌گر نقطه ورود معامله اگر به دنبال پیدا کردن این نقطه میگردد، تا خدمت شما عرض بکنم که یه بار دیگه بخونم بعد از پیدا کردن نقطه ورود معامله‌گر به دنبال پیدا کردن این نقطه میگردد تا اگر در پیدا کردن نقطه ورود دچار اشتباه شده باشه، به هر دلیلی با حد ضرر بتونه از دچار شدن به ضررهای سنگین
جلوگیری بکنه. خب بچه ببینید دیگه داریم راجع به استراتژی صحبت میکنیم دیگه و در واقع شاکله های اصلی استراتژی به معنای واقعی کلمه و کاربردی همین واقعا حد سود حد ضرر و نقطه ورود میشه که خدمت شما عرض بکنم که بارها شده من خیلی وبینارها، خیلی کلاس‌ها، خیلی از در واقع میشه گفتش که دوره همی‌ها رو برگزار کردیم، ولی باز میبینم دوستان راجع به این موضوع گیرات دارن. نمیشم البته اگر نقطه اول اشتباه باشد به احتمال بالا حد ضرر هم مدام تاچ میشه و همه چیز یک معامله‌گر رو کلا به هم میریزه. یعنی چی؟ یعنی آقا اصلا تو یه معامله‌گری هستی که میگه من استاپم میذارم، اصلا مدیریت سرمایه هم رعایت میکنم، ولی چون استراتژی نداری و نمیتونی از همون سنگ بنای اول استفاده بکنی، کلا هی تون داری استاپ میخوری. میدونین دیگه، اینم فکر کنم تجربه کردید. یه 4 تا استاپ پشت سر هم آدم بخوره اصلا دیگه کلا همه چیش میریزه به هم و دیگه کم کم به خودش شک میکنه، به استراتژیش شک میکنه، بعد اعتماد به نفسش رو از دست میده و اصلا کلا مثل دومینو میندازه همه رو زمین و اذیت میکنه دیگه. که در صورت رسیدن قیمت بهش با سود مورد نظرمون از بازار خارج بشیم. از مشخص شدن این نقطه به صورت درست، در واقع میشه گفتش مشخص شدن این نقطه به صورت درست منوط به درست مشخص شدن نقاط ورود یا نقطه ورود می باشد که کلا هم وظیفه استراتژی کلا مشخص کردن همین است. خب بهینه‌سازی استراتژی رو یه صحبت راجبش بکنیم، بعد من برمیگردم جواب سوالات دوستان رو میدم. نمیشم برای بهینه کردن استراتژی نیازه که یه تریدر با حذف یا اضافه کردن یه سری پارامترها به استراتژی خودش بیاد شاخ و برگ بده که این بهبود بخشیدن میتونه با توجه به شخصیت یه تریدر یا کلیت استراتژی یه تریدر اتفاق بیفته. بهبود در واقع استراتژی هم دوستان نکته رو بهتون بگم در مدیریت معامله اتفاق میافتد و بنابراین اینجا بود که گفتم به شخصیت یه تریدر مربوط میشه. شما قوانین در واقع میشه گفت کلی رانندگی رو نمیتونی عوض بکنی. آقا کلاج همه جا یه جای، همه ماشینا نمیدونم ترمز یه جای، فرمون یه جای، نمیشه شما هر دفعه بری بشینی پشت یه ماشینی که فرمونش یه جایه، مثلا یه بار یکی صندوق عقبه، یکی صندلی عقبه، یکی نداره است. نه، همه یکیه، منتها ولی رانندگی با هم دیگه فرق میکنه. شما استراتژی کلا برات یکیه، یه چیزه، اما حالا در نحوه کنترل کردن اون استراتژی یا اجرا کردن اون استراتژی میتونی خلاقیت به خرج بدی. یه سری جاها تاییدیات رو بیشتر کنی، یه سری جاها تاییدیات رو کمتر کنی، ولی در جای درست که استراتژی بهت گفته این کار رو میکنی. که این بهینه‌سازی استراتژی خدمتتون عرض بکنم که با داستان‌های متفاوتی اتفاق میفته که حالا بهتون میگم. نوشتم نکته بهبود استراتژی در صورتی منطقی است که کار را برای یک تریدر راحت‌تر کند و سود معاملاتی را بالاتر ببرد و از ریسک یک معامله‌گر بکاهد. بهینه‌سازی که باعث شلوغ کردن چارت و در واقع تعداد کم کردن معاملات یک معامله‌گر رو خدمتتون عرض بکنم که کلا دست و بال یه تریدر رو بخواد بیاد ببنده و ترید رو براش سخت بکنه به درد نمیخوره. شما باید ترجیحاً یه چیز رو بهینه میکنی که راحت‌تر بتونی ازش استفاده بکنی دیگه. اما من خیلی وقتا میبینم که طرف میره استراتژیشو بهینه بکنه، یعنی میخواد بره ابروشو درست کنه، میزنه چشش هم کور میکنه و با اضافه کردن یه سری از در واقع میشه گفت ابزارهای مختلف میاد کار رو برای خودش سخت‌تر میکنه. یه نکته دیگه هم باز راجع به استراتژی بگم. اصلا اصل استراتژی که دوستان باید کلا ساده باشه. استراتژی از همون اول و از همون بیخ و از همون بسم الله کلا شلوغه و کلا سخته، بذاریدش کنار. یعنی ببین یه نویده برای دوستانی که در این وبینار هستن که چیه اینکه اولا استراتژی که من میخوام راجع بهش صحبت بکنم و خودم دارم کار میکنم یه استراتژی خیلی ساده، خیلی تمیز، خیلی خلوت، اما بسیار پرقدرت‌تر از خیلی از استراتژی‌ها هستش که 1000 تا ابزار در کنار خودشون دارم. مثلا ناکنه اینجا نوشتم بهینه کردن استراتژی میان با اندیکاتور انجام میدن. یعنی برخی از تریدرها برای بهینه کردن استراتژی خودشون به دنبال انداختن اندیکاتور و یا ابزارهای مختلف بر روی چارت هستن که باعث شلوغ شدن چارت و گرفتن تاییدیه‌های با تأخیر میشه. البته که این به این معنی نیست که اندیکاتور چیز بدیه، منم نمیخوام بگم بده، اما استراتژی‌های بهینه‌ای وجود دارد که از هیچ نوع ابزاری برای بهینه کردن استفاده نمی‌کنن و چارت هم بسیار تمیز و ساده و در واقع خلوت در اختیار یک معامله‌گر قرار میدن. مثل این استراتژی که همین الان من سیگنالش داده بودم روی XRP، شما ببینید چی الان روی در واقع صفحه من اندیکاتور می‌بینید استفاده کردن، یا زمانی که من دارم معامله رو به بچه‌ها میدم اندیکاتور می‌بینید استفاده می‌کنم، یا زمانی که دارم تو کلاس‌ها درس میدم از اندیکاتور می‌بینید دارم استفاده می‌کنم. هیچ کلا همین کندلایی که حالا میرن بالا میان پایین همین،
و میتونید اینجوری دقیق ورود بکنید و دقیق هم انشالله به امید خدا هنوز که در واقع میشه گفت در مسیر معامله است خروج بکنید. ریسک ریوارد آر به آر 5 از لحظه هم که ورود شده یه لحظه هم ضرر رو ندیده و از هر جا هم که هر کس گرفته باشدش توی سود هستش و انشالله حالا به سود خوبی هم برسد. این میشه در واقع چی؟ میشه تعریف من برای داشتن یک استراتژی خدمت شما عرض بکنم تر و تمیز و صاف میکنه و خدمت شما عرض کنم که میخواد باش ترید بکنه. حالا بریم همه رو توضیح بدم. استراتژی های پرایس اکشنی چه نوع استراتژی هایی هستند؟ نوشتم به استراتژی هایی که تمرکزشون برای تریدر فقط به خود چارت و از هیچ ابزار و اندیکاتوری که حالا شامل فیبوناچی میشه، RSI میشه، مکتی میشه، بولینگر میشه، واگرایی میشه، هر چی که میخواد بشه که نمیگمم اینا بدن، ولی ترجیحاً چقدر خوب که بدون اینا یه نفر بتونه در بازار موقعیت در واقع به دست بیاره. خدمت شما عرض بکنم که پس شامل اینا نمیشه و برای گرفتن موقعیت استفاده نمیکنه و خدمت شما عرض بکنم که بهش میگیم استراتژی پرایس اکشن. حرفه‌ای ترین و دقیق ترین نوع استراتژی مربوط به این دسته میباشه دوستان. پرایس اکشن یعنی چی؟ یعنی عملکرد خود قیمت. و دوستان کلا میدونید دیگه، ببین کل بازار اینه. اگر دنبال اینجا هم نکن تارگت 4 مونم خورد آقا دیگه لایو دیدید دیگه، اینجا نکن تا البته که فکر کنم قبلش اعلام کرده بودم، ولی خب در کل الان اومد پایین دیگه. خب خدا رو شکر. نکته‌ای که میخوام بگم تا همینه، به بازار همینه. اگه داری به چیز دیگه جز این کندل ها نگاه میکنی داری کارتو سخت میکنی، وگرنه اگر یه اندیکاتور بندازی که اگر قیمت مثلا از اینجا بخواد سل بده اون اندیکاتور بگه بت، داره از رو همین میگه نه از جای دیگه، از پشت پر همینه. ببین میاد دیتاهای کندل ها رو با هم دیگه بررسی میکنه و به شما یک دیتایی رو در واقع میده. بنابراین خدمت شما عرض میکنم چقدر خوب که شما یه استراتژی داشته باشی کلا بخواد بیاد فقط بر اساس همین به بازار نگاه بکنه و بخواد الان بدون توجه کردن به چیز دیگه بگه که اینجا بخر یا بفروش، اونم در کمتر از چند ثانیه. مگه میشه همچین چیزی؟ بله میشه همچین چیزی که بهش میگیم در واقع استراتژی پرایس اکشن. استراتژی بعدی شامل استراتژی فاندامنتالی میشه که شاید یه سری از دوستان دارن کار میکنن و فاندامنتال آنالیز در واقع جزء کارشون هست. حالا چیه داستانش؟ نوشتم از اخبار و داده‌های قابل انتشار و دیتاهای آنچین و پشت پرده برای پیدا کردن موقعیت‌هاشون استفاده میکنن، اما باز هم در آخر گذرشون برای پیدا کردن نقطه ورود و خروج به تکنیکال میفته و بیشتر این استراتژی در واقع میشه گفت روند محور فاندامنتالیست‌ها روند محور نگاه میکنن و کلیت یک حرکت رو میان مشخص میکنن. بچه‌ها از جایی که خدمتتون گفتم یه استراتژی باید در واقع بیاد 3 تا نقطه به ما بده دیگه، ورود خروج و که شامل حد ضرر و حد سود میشد. خب من فاندامنتال الان میفهمم که مثلا قرار نرخ CPI مثبت اعلام بشه و قرار نرخ بهره مثلا کاهش پیدا کنه یا مثلا قرار نرخ کاری مثلا مثبت بیاد. خب خیلی خوب، من چیکار کنم الان؟ مثلا برم طلا رو کجا معامله کنم؟ رو چه عددی معامله کنم؟ حد ضررمو کجا بذارم؟ چون میدونید دیگه روی طلا مثلا اگر شما با 0.1 لات وارد بشی به ازای هر یه پی پی که در واقع داره حرکت میکنه شما یا $1 میری تو سود یا $1 میری تو ضرر، یعنی یا 80,000 تومان میگیری یا 80,000 تومان از دست میدی. خب ترجیحاً نمیتونی همینجوری کشکی ورود کنی، باید نقطه ورود پیدا کنی که استراتژی‌های فاندامنتالی توان این که بخوان در واقع این موضوع رو به تنهایی داشته باشن ندارن. استراتژی بعدی در واقع استراتژی الگوریتمی هستش که امروزه یه ذره بازار خاص خودش رو پیدا کرده. البته که خب به هر الگو تریدینگ نمیشه اعتماد کرد و صرفا اینکه شما یه رو بری پولتو وصل کنی بهش تو بلنش ببینی لیکوید شد یا دیگه هیچ کس هم جوابگو نیست. البته نه همه اینجوری. حالا ما خودمون مجموعمون در واقع داره در بحث کپی ترید و ربات فعالیت میکنه و خوبم هست، اما خدمت شما عرض بکنم که در نهایت بدونید که اینم یه استراتژی میتونه باشه و نوشتم روشی در معاملات که در آن از الگوریتم ها و برنامه‌های کامپیوتری برای اجرای خودکار خرید و فروش استفاده میشه و این استراتژی ها با تحلیل های داده بازار یا تعیین زمان ورود و خروج و مدیریت سفارش ها به کاهش خطاهای انسانی و افزایش سرعت معاملات کمک میکنه. یه نکته من راجع به همین موضوع بهتون میگم. آقا الگو تریدینگ هم بهتون میگم خودش استراتژی اختراع نکرده ها، یکی که استراتژی بلد بوده بهش استراتژی رو داده. منتها دیگه آقا الگو تریدینگ نصف شب نمیخوابه، الگو تریدینگ مثلا طمع برش نمیداره، سود بره نمیدونم میترسه یا خدمت شما عرض خسته نمیشه و کلا میاد کار رو برای یا کسی که میخواد یه استراتژی خوب بهش بده آسون میکنه. ولی در کل اگر باز استراتژی خوب نداشته باشی همین الگو تریدینگ انقدر قشنگ حسابتو کال میکنه که نگی.
بنابراین اینو در نظر بگیرید. و نوشتم البته موفقیت در این روش به این برمیگرده که استراتژی داده شده به ربات آیا حرفه‌ای هست یا نه، و همچنین از مدیریت ریسک حرفه‌ای هم باید حتما پیروی بکنند. و بعدی میشه انواع استراتژی‌های بازار از دسته حجمی یا فوتپرینت که همونطور در تصویر هم که دارید میبینید میاد حجم کندل ها رو به تفکیک خریدارها و فروشنده ها مشخص میکنه و ترجیحاً دقت معاملاتی شما رو برای معامله کردن بالا میبره. منتها یه مشکلی داره، اینکه این روش یه روش بسیار پرهزینه هست و استراتژی مختص به خودش هم داره. یعنی در اختیار داشتن یه همچین دیتایی که بیاد یه کندل رو از لحاظ خریدار و فروشنده تفکیک بکنه، حداقل مثلا من یه زمانی میخواستم کار بکنم روی این روش خوبی هم هستا، اما مثلا اشتراک ماهیانه برای اینکه بخوای شما همچین دیتایی رو به دست بیاری ماهی مثلا $900 بود. خب البته که آدم بتونه مثلا ماهی $20,000 ماهی $10,000 در بیاره، ماهی $900 هم خرج میکنه، مشکلی نداره. ولی الان کی داره؟ چند درصد از دوستانی که در واقع در این وبینار هستن میتونن از این داستان استفاده بکنن. و استراتژی‌های ترکیبی همونطور که در این شکل دارید می‌بینید کلا هر چی دستش بیاد ترکیب میکنه. بیشتر از این آدم‌ها هم دنبال گرفتن اکانت پرمیوم در واقع تریدینگ ویو هستن، به خاطر اینکه دیگه تریدینگ ویو دیگه تا یه جایی میذاره اینا اندیکاتور بنویسن، اینا نیاز دارن 20 تا اندیکاتور داشته باشن که بتونن یه معامله بگیرن. خب تریدینگ ویو هم بیشتر از 2 تا یا 3 تا نمیذاره و همش هم آسیان و در واقع دنبال اینن که بخوان یه چیزی رو پیدا بکنن که بتونن چند تا اندیکاتور بندازن. نمیشن در این نوع استراتژی معامله‌گر از هر ابزار و روشی برای به دست آوردن یک دلیل برای ورود به معامله استفاده میکنه و تقریبا دیتاهای زیادی رو میاد مورد بررسی قرار میده، مثل ترکیب چند تا اندیکاتور و چند تا ابزار با هم دیگه. میاد مثلا مکتی رو میندازه، از اون ور RSI میندازه، بعد یه جایی میرسه RSI سل میده، مکتی بای میده، یه جا دیگه نمیدونم یکی رنج میشه، اصلا نمیدونه داره چیکار میکنه. که من خودم یکی از در واقع تایم های در واقع معامله گریمو درگیر این داستان ها بودم و ضربات خیلی بدی هم خوردم در رابطه با این موضوع. اما خب امروز خدا رو شکر میکنم که استراتژی دارم که حداقل اگر نمیخوام بگم اینا بده ازشون استفاده هم نمیکنم. و اما بهترین استراتژی دوستان، خب چه استراتژی خوبه؟ آقا اوکی، حالا تو که میگی آقا استراتژی خب کدوم خوبه تو بگو. خیلی خوب، نوشتم یک معامله‌گر از استراتژی چه انتظارهایی داره، چه چیزی میخواد. مگه تویی که میخوای یه استراتژی داشته باشی هدفت و یا در واقع میشه گفتش که خواستت از استراتژی چیه؟ آقا ببین من اینا رو میخونم، ببین جز اینا میخوای، یعنی به جز این چیز دیگه هم میخوای تو یا نه. یک، اولا که بهت نقطه ورود دقیق بده، حالا نقطه ورود میده که بماند اما دقیق هم بده. دو، نقاط خروجت رو هم دقیق بده، یعنی دقیق ورود کنی و همچنین به امید خدا بتونید دقیق هم خروج بکنی. درسته؟ یعنی قیمت مثلا بهت میگه اینجا ورود کن، حد ضرر تو اینجا بذار، حد سود هم بذار اینجا، دیگه کاریت نباشه. این سه تا نقطه رو بتونی دقیق در بیاری. خب خدمت شما عرض بکنم که تعداد معاملات برنده هم نسبت به معاملات بازنده برای شما بیشتر بکنه. یعنی چی؟ یعنی اگر 10 تا مثلا معامله میکنی 2 تاشو استاپ بخوری، تهش 3 تاشو استاپ بخوری دیگه، نه اینکه 3 تا تیپی بزنی 7 تا استاپ بخوری، این که دیگه فایده نداره و وین ریت در اصطلاح بالای اون استراتژی برای شما داشته باشه. 4، ریسک به ریوارد خوب و جذابی رو هم برای شما داشته باشه. یه استراتژی که ریسک به ریوارد خوب نداشته باشه و شما در واقع بخواید توش معامله بکنید، در صورتی که طرف میخواد $10 به دست بیاره میاد $100 رو میندازه تو خطر، خب این که فایده نداره که. شما باید $100 اگه به دست میخوای بیاری $10 بندازی تو خطر. این خوبه، این یک معامله با ریسک به ریوارد خوب برای شما داره. الان شما همینجا نگاه کنید دوستان، من این سیگنال رو که در واقع دادم ببینید بچا آر به آرش چند؟ 5 بود، حالا الان نزدیک 4 و تقریبا 7 8 رو داد دیگه. حالا نکتهش چیه؟ ببین اگر استاپ من $10 بود تی پی من $50 میشه. اگر استاپ من $100 بود تی پی من خدمت شما عرض بکنم که $500 میشه. و خدمت شما عرض کنم این معامله خوبه، ولی اگر من یه معامله میخوام داشته باشم اینجوری باشه، ببین الان بکشمش، این استراتژی داغونیه، این استراتژی به درد نخوری. انقدر استاپ داشته باشه، انقدر تی پی داشته باشه. خیلی اصلا اینجوری خیلی اصلا استراتژیشون اینجوری نقطه ورود میده. این چه فایده داره؟ الان ریسک به ریوارد این بچه زیر 1، یعنی 0.7. یعنی نکن من اگر قرار باشه که مثلا میگم $100 اینجا بخوام به خطر بندازم،
اینجا $70 قراره به دست، اگه قرار باشه $10 رو به خطر بندازم اینجا $7 قراره به دست بیارم. ولی اینجا برعکس بچه‌ها، اگه من اینجا بخوام $10 به خطر بندازم اینجا $50 به دست میارم. اگه اینجا بخوام $100 در واقع به خطر بندازم اینجا $500 به دست میارم، چون ریسک بریوارد معاملم خوبه و کمتر استراتژی هستش که همچین داستان‌هایی رو در واقع در اختیار یه معامله‌گر قرار میدهد. کلا یه سری از استراتژی هستن چون حرفی برای ریسک بریوارد ندارن، حرفشون اینه میگه آقا تو سود میکنی دیگه، ببین با سود میبندی. نه، استراتژی که وین ریت خوبی هم داشته باشد ولی ریسک بریوارد خوبی نداشته باشد بازم فایده نداره. اعصاب خردکنی دوستان، حالا اینو دوستانی که دارن کار میکنن متوجه میشن. بعدی ساده باشه. آقا من اگه قرار باشه یه معامله در بیارم کوه قاف نرم، 100 تا چیزو در نظر نگیرم، آقا ساده بخوام به بازار کنم، چون دیگه اینقدرم میدونید دیگه. حالا یه سری از دوستان انقدر سننا بالاه، الان تو همین وبیناری که اصلا شاید عزیزانی هستن که سن 50 سال 60 سال داشته باشه ولی میخواد از این بازار پول در بیاره. خب من نمیتونم به این آدم بگم نه دیگه تو دیگه به درد این بازار نمیخوری. خب برمیگره میگه مگه ما رو باباته، من میخوام پول در بیارم. درسته؟ خب پس باید من یه چیزی رو در اختیارش قرار بدم که بتونه از این استفاده بکنه. و بنابراین خدمت شما عرض بکنم که ساده بودن استراتژی بنده یعنی اسمارت مانی یک در واقع میشه گفت مزیته. 6 تعداد معاملاتش هم در روز خوب باشه. آقا طرف میشینه پای چارت میخواد یه معامله بگیره، میشینه صبح نمیده، ظهر نمیده، بعد ظهر یه لحظه بلند میشه میره نهار میخوره، بعد میونه استراتژی اومده یه نقطه ورود داده دیگه هم قرار نیست تا فردا هیچ بده. خب چه فایده داره؟ من باید هر موقع که میشینم پای بازار بتونم از بازار پول در بیارم. یه نکته دیگه هم بهتون بگم، اسم استراتژی بنده که حالا اسمارت مانی اوکی، اما یه اسم دیگه هم من براش گذاشتم، ترید در 20 کندل. یعنی من هر 20 کندل میتونم یه معامله برای خودم بگیرم. حالا اینا روی چارت میریم بهتون نشون میدم. 7 در هر بازاری و در همه جا هم کار بکنه. یه سری از دوستان رو میبینم که شکایت میکنن از اینکه استاد استراتژی ما روی هر ارزی نمیشه باش کار کرد. خب این چه فایده داره؟ من باید در هر بازاری که دوست دارم بتونم کار بکنم. مثلا فرض کن الان من میخوام مثلا طلا معامله کنم، خب طلا معامله نمیده ولی یورو میده، ولی استراتژی مال یورو نیست. یا بیت کوین مثلا معامله میده، مثلا XRP نمیده، یعنی نمیتونم روی XRP باش معامله کنم. که چه فایده داره؟ من باید همیشه در هر ارزی که بخوام، حتی بورس، حتی داغون ترین ارزهایی که خدمت شما عرض بکنم که چارتشون هم این شکلیه. نگاه کن، چارتش هم برات بیارم اینجا. نگاه کن، چارت از این داغون تر داریم دیگه. این دیگه ته چارت داغونه دیگه. درسته؟ اصلا شکل کندلا رو شما چی آخه؟ من قول میدم رو همینم میتونم براتون معامله بکنم. اصلا میخوای همین الان اسمارت مانی کارهای عزیز، اینجا من چی داشتم؟ خب نگاه کنید، من اینجا چی داشتم؟ من اینجا قیمت اومده یک سقفی رو زده بود دیگه که به اصطلاح میگیم BOS، قیمت رسید به اوردر بلاکش رفت بالا. همین یه معامله با آرواره چی رو داد به من؟ تا همین جایی هم که قیمت اومده حرکت کرده به من یک معامله با ریسک بریوارد خدمت شما عرض بکنم 3 رو همینجا همین داده. ولی دیگه از این داغونتر، از این دیگه خدمت شما عرض بکنم که بدتر. و خدمت شما عرض کنم که این میشه استراتژی من که حالا میگم در هر چارتی جواب میدهد که حالا روی لایو بازار هم براتون بررسی خواهم کرد. کما اینکه حالا اینم دیگه لایو بود دیگه، ولی خب جلوتر در لحظه هم براتون مشخص میکنم. و 9 تایم رسیدن به سود مستمرش هم کوتاه باشه. طرف میاد یه استراتژی میخواد یاد بگیره، 3 سال فقط باید رو استراتژی کار کنه، 4 سال هم باید رو خودش کار بکنه که به این امید که بهش گفتن آقا تو به بازار اگه اینجوری نگاه بکنی و اینجوری کار بکنی به سود مستمر میرسی که بتونی بعد 4 سال روزی $10 دراری. نه عزیزان، استراتژی لااقل بنده اینطوری نیستش و کمتر از 3 ماه نیاز هستش که یک نفر اگه 0 تا 100 رو کاملا درست یاد بگیره و تمرین بکنه، بعد از 3 ماه تو بحث استراتژی هیچ مشکلی نخواهد داشت و دیگه میتونه روی لایو بازار معامله کنه و پراپ بزنه حتی.